اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. نون والقلم وما یسطرون. نون، سوگند به قلم و آنچه می نویسند. ما انت بنعمت ربک بمجنون. که تو ای پیامبر به نعمت و فضل پروردگارت دیوانه نیستی. و این لک لأجرا غیر ممنون. و بیگمان برای تو ای پیامبر پاداشی بی پایان و عظیم است. و اینک لعلی خلق عظیم. و یقینا تو ای محمد بر اخلاق و خوی بسیار عظیم و والایی هستی. فستبصر و یبصرون. پس تو به زودی خواهی دید و آنها نیز خواهند دید. بأیکم المفتون. که کدام یک از شما دیوانه است. این ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیله و هو اعلم بالمهتدین. همانا پروردگارت بهتر می‌داند چه کسی از راه او گمراه گشته است و نیز او به هدایت یافتگان داناتر است. فلا تطع المكذبین. پس از تکذیب کنندگان اطاعت مکن. ودوا لو تدهن فیدهنون. آنها دوست دارند و می‌خواهند که نرمی و مدارا کنی، پس آنها نیز نرمی و مدارا کنند. ولا تطع كل حلاف مهین. و از هر فرومایه‌ای که بسیار سوگند دروغ یاد می‌کند اطاعت مکن. هماز مشاء بنمیم. آن بسیار عیبجویی که به سخنچینی آمد و رفت می‌کند. مناع للخیر معتد اثیم. و بسیار بازدارنده کار خیر و متجاوز و گناهکار است. عتل بعد ذلك زنیم. خشن و کینه توز و بدتر از آن بی نسب و حرام زاده است. ان کان ذا مال و بنین. بدان خاطر که صاحب مال و فرزندان بسیار است مبادا از او اطاعت کنی. اذا تتلى عليه آیاتنا قال اساطیر الاولین. هنگامی که آیات ما بر او خوانده شود گوید اینها افسانه های گذشتگان است. سنسمه علی الخرطوم. به زودی بر بینی او داغ گذاریم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. ما آنها را آزمایش کردیم همان گونه که صاحبان باغ را آزمودیم هنگامی که سوگند یاد کردند که صبحگاهان میوه‌های باغ را بچینند. ولا يستثنون. و انشاء الله نگفتند. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. پس عذابی فراگیر از سوی پروردگارت بر باغ آنها فرو آمد در حالی که همه در خواب بودند. فأصبحت كالصريم. پس آن باغ سبز و خرم همچون شب سیاه شد.
فتنادوا مصبحین آنگاه صبحگاهان یکدیگر را ندا دادند ان اغدوا علی حرثکم ان کنتم صارمین که اگر می‌خواهید درو کنید به سوی کشتزار و باغ خیش بروید. فانطلقوا وهم یتخافتون پس آنها به سوی کشتزار حرکت کردند در حالی که آهسته با هم می‌گفتند الا يدخلنها اليوم عليكم مسكين مراقب باشید که امروز هیچ بینوا و مسکینی در آن باغ وارد نشود. وغدوا على حرد قادرین و صبحگاهان با تصمیم جدی بر منع و جلوگیری از مستمندان بیرون شدند. فلما رأوها قالوا إنا لضالون پس هنگامی که آن باغ را دیدند گفتند یقینا ما راه گم کرده ایم. بل نحن محرومون نه بلکه ما بی بهره و محروم هستیم. قال اوسطهم الم اقل لكم لولا تسبحون یکی از بهترین آنها گفت آیا به شما نگفتم چرا شکر و تسبیح خدا را نمیگویید؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمین گفتند پروردگار ما پاک و منزه است، مسلما ما ستمکار بودیم. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون آنگاه ملامت کنان به یکدیگر رو آوردند. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين گفتند وای بر ما که طغیانگر و سرکش بودیم. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون امیدواریم که پروردگارمان ما را ببخشد و در عوض چیزی بهتر از آن باغ به ما بدهد. بیگمان ما به سوی پروردگار خود روی آورده ایم. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون عذاب خدا در دنیا این چنین است و عذاب آخرت مسلماً بزرگتر و بیشتر است اگر آنها می‌دانستند. إن للمتقين عند ربهم جنات النعیم به راستی برای پرهیزگاران نزد پروردگارشان باغ‌های پرنعمت است. افنجعل المسلمین كالمجرمین آیا ما مسلمانان را همچون مجرمان و گناهکاران قرار می‌دهیم؟ ما لكم كيف تحكمون شما را چه شده است؟ چگونه داوری می‌کنید؟ ام لكم كتاب فيه تدرسون آیا شما کتابی آسمانی دارید که در آن می‌خوانید؟ إن لكم فيه لما تخيرون و در آن کتاب آنچه را انتخاب کنید برای شما نوشته شده است. ام لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون یا اینکه شما بر عهده ما عهد و پیمان استواری تا روز قیامت دارید
که هرچه را حکم کنید حق برای شما باشد. سلهم ایهم بذلك زعیم. ای پیامبر از آنها بپرس کدام یک از آنان در برابر این ادعاها متعهد است. ام لهم شركاء فلیأتوا بشركائهم إن كانوا صادقین. و یا اینکه آنها معبودان و شریکانی دارند، پس اگر راست میگویند باید شریکان و معبودان خیش را بیاورند. یوم یکشف عن ساق و یدعون الى السجود فلا یستطیعون. روزی که کار بالا گیرد و خداوند متعال برای داوری میان خلائق بیاید، ساق برهنه و مکشوف گردد و دعوت به سجود میشوند ولی نمیتوانند سجده کنند. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. در حالی که دیدگانشان از ندامت و خجالت فرو افتاده و ذلت و خواری وجودشان را در بر گرفته است و یقیناً که پیش از آن در دنیا در حالی که سالم بودند به سجود فراخوانده میشدند. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. پس ای پیامبر مرا با آن کسی که این سخن را تکذیب می کند واگذار. ما آنان را از آن جایی که نمیدانند به تدریج خواهیم گرفت. و املی لهم این کیدی متین. و به آنها مهلت می دهم، بیگمان مکر و تدبیر من استوار و محکم است. ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون. ای پیامبر آیا تو از آنها مزدی درخواست می کنی که آنها از ادای آن در رنجند و برایشان سنگین است؟ ام عندهم الغیب فهم یکتبون. یا اسرار غیب نزد آنهاست پس آنان از آن می نویسند. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. پس ای پیامبر برای فرمان و حکم پروردگارت صبر کن و مانند صاحب ماهی مباش هنگامی که سرشار از غم و اندوه بود خدا را ندا کرد. لولا ان تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. اگر نعمت و رحمتی از سوی پروردگارش او را در نمی یافت یقینا از شکم ماهی به صحرای بی آب و علف بیرون افکنده میشد در حالی که او بدحال و نکوهیده بود. فاجتباه ربه فجعله من الصالحین. پس پروردگارش او را برگزید و او را از صالحان قرار داد. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ. ای پیامبر نزدیک است کسانی که کافر شدند هنگامی که آیات قرآن را میشنوند با چشمهای خود تو را چشم زخم بزنند و بلغزانند و میگویند قطعاً او دیوانه است. وما هو الا ذکر للعالمین. در حالی که این قرآن جز پندی برای جهانیان نیست.